بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و عرض ادب دارم به تمام مردم افغانستان و بالخصوص به خودت. عبدالشکر پهلوان هستم از ولایت پروان ولسوالی شیخ علی. امروز تاریخ 14/2 اقرب است که ما یک مفقودی داریم به اسم عبدالحی ولد عبدالحسین از ولایت پروان ولسوالی شیخ علی که به مدت 2 سال میشه در سر مرز ایران و ترکیه لادرک گشته است. که از قاچاقبرش بعدا سوال کردیم، بعد تاوان رسیده بود، تاوان داخل خوابگاه رسیده بود. بعد از او شمارش خاموش شد و قاچاقبر گفت که از پیش ما فرار کرده. بعد ما در جستجوی زیاد شدیم و شمارای خیلی چی از ترکیه که ما فلانی جای دیدیم و دوام در یک جای گرو است و بعد هر طرف پل خواست و چی ما زیاد تلاش کردیم، کدام معلومات ازش نیافتیم. وطندارای عزیز، از شما خواهش میکنم که از این عکسی که در گوشه ویدیو گذاشته شده، هر کسی، هر برادر محترم ما در هر جای دیده لطفاً همکاری نماید. واقعیت خیلی سخت است برای فامیلشان و برای ما، برای همه اقاربشان. 25 ساله بود. عبدالحی تخلصش هم پویا. در داخل خوابگاه البته با فامیلی بود، ولی از اندیوالایش، چون این از همه فامیلا مخفی حرکت کرده بود که یعنی کس خبر نشه ما طرف ترکیه میرم. یک چند تا عکس هست و یک ویدیو هست که حتی با اون قاچاقبری که رفته یک گوسفند مثال کشته و یک ویدیوش هم هست که باز برات میفرستم دیگه. بعد از اون دیگه از عنوان بعد دیگه اصلا به ارتباط نشدیم و اصلا گوشیش خاموش شدیم. بیگانه با فامیلای بیگانه رفته بود، مجردی بود، تنها، یعنی تنها، هیچ کس از دوستا و اندیوالا و رفیقاش هیچ کس نبود. از اصلا از همسفراش هیچ کس، این تنها با یک نفر ارتباط گرفته بود که من طرف ترکیه میرم و که همون یک چند ویدیو خرم برایم فرستاده بود. دیگه اصلا از همسفراش و از اندیوالاش هیچ ارتباطی نداریم. با هم در 2 سال پیش خاطی آمده بودیم، گرد آمده بودیم ایران. بعد من طرف او از ما پیشتر، یعنی 2 ماه پیش طرف ترکیه آمد و گم شد و 2 ماه بعد منم طرف ترکیه آمدم و پلیسا گرفت و 1 ماه در ارومیه زندان کرد که خیلی گرسنگی و بدحالی و خیلی چیزا رو دیدیم. و عبدالحی که هست بچه کاکای میشه دیگه. او آدم درس هم خوانده بود، البته به چی کار نبود، افغانستان بیکاری بود و مثال این سفر پیشروی گرفتیم و چند تا اندیوالایی با ما آمد و اونا رفتن مثال ترکیه رسید. بعد این آدم هم حرکت کرد و دیگه از اون بعد مفقود گردیده و دیگه، یعنی بزرگ خانه، البته برادر بزرگ داره خب، اما دیگه نانوای خانه این آمده بود که من از اینجا چی بفرستم، چون پدرش یعنی فوت کرده، چند سال شده که فوت کرده.